تصاویر رو دیدید، حالا اگر همکاران من تصاویر تخریب بندر بیروت رو بفرستن، میبینید که بندر کاملا از بین رفته. فقط تصور بکنید 70 متر از زمینی که ساحل بوده اونجا از بین رفته. حالا خسارت های دیگه به نمیدونم اسکله ها و دکل ها و این به قول معروف تأسیساتی که اونجا بوده سر جای خودش. پس ملاحظه بکنید، ببینید حالت آسقاطی میگه کار را میندازه این شکلی میگه، اما یه انفجار اقتصاد لبنان رو زمین میزنه، بزرگترین بندر تجاری دارای پتانسیل اونجا رو تبدیل به یک مخروبه میکنه و ناگهان بندر حیفا میشه یگانه ورودی اصلی کالا از طریق آب به این منطقه از خاورمیانه. برای همین هم هستش که کسی که خبر داشته این مواد منفجره اونجا هست، این نیترات آمونیوم اونجا هست، این اگر طرح و نقشه ای نمی داشت نمی صرفید براش که بره اینو منفجر بکنه. هموطنان عزیز، ولی میخواید بدونید که چجوری با کشورهای کوچیک تعیین تکلیف میکنن، وصلش میکنن به همین ماجرایی که چند وقت پیش برای کشور خودمون راه افتاده بود در مورد قرارداد چینی ها، که الان هم خیلی ها دارن در موردش سر صدا میکنن که واو اگر انجام بشه اصلا نمیدونید چه اتفاقی میفته، نمیدونم چه مصیبتی به وجود میاد، ایران میفته به دست چین و غیره و غیره. بله، اینا نگرانی های واقعیه که وجود داره و به اصطلاح تردیدی نیست در مورد صحت اونا. ولی میخوام بگم که در مورد کشورهای کوچک شما میبینید که در دست و اراده خودشون نیستش که چه بر سرشون بیاد یا نیادش، بلا به سرشون میارن. یعنی میشینه محاسبه میکنه میگه ببین عزیز، ما الان این بندر اگر بره هوا کارمون رو راه میندازه. حالا بذارید بحث چین شد این رو خدمتتون بگم. از چند تا خبرگزاری شنیدید از این رسانه های فارسی زبان ایرانی، از چند تاشون شنیدید که درست چند روز قبل نخست وزیر لبنان با یکی از مقامات بلند پایه چین تفاهم نامه‌ای رو امضا میکنن که بر اساس اون قرار بوده چینی ها بیان و بندر بیروت رو گسترش بدن. یه سرمایه گذاری میلیاردی بوده بین 1 تا 3 میلیارد که این بندر قوی بشه، اسکله های تازه درست بکنن، راه های جدید نمیدونم نوسازیش بکنن. و این خوب دقت بکنید، رقابت قدرت های بزرگ رو در نظر بگیرید، این بندر برای نقشه راه چین، این چیزی که بهش راه ابریشم نو میگن، این بسیار اهمیت داشته. یعنی چینی ها روی این بندر در لبنان حساب باز کرده بودن برای اینکه تبدیلش بکنن به ورودی اصلی کالاهای چینی به این منطقه از خاورمیانه و به صدا دریای مدیترانه، و از اون بر برای خروج تمام کالاهایی که قرار بوده بره اگر سرمایه گذاری بکنن برای تولیدی و غیرزالگ یا بخوان واردات از این کشورها داشته باشن. ببینید به فاصله کوتاهی بعد از اینکه چین و لبنان بر سر این موضوع به توافق میرسن، شما میبینید کشف میشه که از 6 سال پیش در اونجا نمیدونم نیترات آمونیوم هستش و میتونیم بریم بفرستیمش هوا. خب حالا این وسط شما به من بگید مردم لبنان چی میشن؟ این وسط سرنوشت لبنان چی میشه؟ ببینید یه قدرت، یه کشور کوچیکه، یه قدرت محدودی داره. دفعه قبل در برنامه خدمتتون گفتم چندین میلیارد بدهی داره، در مقابل چی؟ در مقابل پولی که در صندوق نداره.
خسارتی که بهش وارد شد نزدیک به 20 میلیارد دلار، 66 میلیون دلار پول توی بانک مرکزی لبنان بوده. خب مسلمه که از این به بعد این کشور دیگه باید کاسه گدایی دستش بگیره بره در مقابل قدرت‌های بزرگ. مسلمه که الان فرانسه نیرو داره اونجا پیاده میکنه. مسلمه که آقای مکرون را بیفته بره اونجا، انگار نه انگار که کشور صاحب داره، حکومت داره، رئیس جمهور داره، خیابونا واسه خودش بچرخه و عربده کشی بکنه که درستش میکنم براتون. ببینید اسرائیل هم همونقدر ها، همونقدر کوچولو ها، ولی نگاه بکنید به قدرت رو، نگاه بکنید به کل داستانایی که داره تو خاورمیانه پیاده بکنه، که فقط من و شما ایرانی میدونیم سال 57 سرنوشتمون افتاده دست همین کشور کوچولوه، هنوز که هنوز بیرون نیومده. ولی لبنان رو نگاه بکنید، همون سرنوشتی که برای سوریه میتونید در نظر بگیرید. نگاه بکنید عراق رو، همون سرنوشتی که برای یمن میتونید در نظر بگیرید. این وضعیت کشورهای کوچیک، این وضعیت کشورهای آفریقایی فقیره، این وضعیت کشورهای آمریکای لاتینی که الان کرونا داره درشون قتل عام میکنه، این وضعیت کشورهای درب و داغون آسیای مرکزیه. این شکلی خواهد بود هموطنان عزیز. نتیجه‌گیری از بخش اول صحبت، زمانی که قدرت‌های بزرگ افسار یک کشوری رو از طریق حکومت دست نشانده شون به دست میگیرن، هرگز و هرگز اون رو رها نمیکنن. ببینید پشت این یه فلسفه خوابیده ها، پشت این فلسفه ایه که اگر میخواید برید کتاب معروف ثروت ملل آدام اسمیت رو بخونید، ببینید در اونجا یه جمله معروفی داره، میگه که این تفکری که حاکمه بر نظامی که اون موقع نظام سرمایه‌داری داشته مستقر می‌شده، میگه تفکری که پشت این حاکمه به این صورت میتونه فرموله بشه: همه چیز مال من، هیچ چیز مال تو. این در پس کله تمام قدرت‌های بزرگ نهفته است. امریکا، انگلستان، اسرائیل، روسیه، چین، هر کشوری که زور و قدرت داره این هستش که من میام جارو میزنم میبرم همه رو و برای تو هیچی نمیذارم. اگر زرنگی تونستی مبارزه کنی و جون بکنی، یه چیزی از دست من تونستی بکنی، بردا بخور زنده بر. ببینید فلسفه پشتش خوابیده. یعنی شکلی نیست که امروز نشستن میشینن فردا میگن بریم این کارو بکنیم. نه، برنامه ریزی شده است. یه زیربنای فکری داره، یه روبنای طراحی و مدیریت داره و این دوتا رو ترکیب کردن و دنیا رسوندن به این دستگلی که ملاحظه می‌فرمایید. و وای به روزگار ملت‌هایی که در این میان هموطنان عزیز در خواب به سر می‌برن. این موقعیت، این دو سه تا خبر این هفته وقتی که بیاد در این دستگاه تحلیلی قرار بگیره که چرا امارات داره میره به روبوسی با اسرائیلی ها، چرا به اصطلاح در لبنان اتفاق میفته، تو خاورمیانه چی داره میگذره، چرا رژیم ایران قراره حالا حالا بمونه، همه اینا به ما یه ایده میده و اون این که برای تمام ملت هایی که بنا به هر دلیلی ترسیدن، ناامید بودن، جاهل بودن، ناگاه بودن، خواب بودن، خودشون رو به خواب زده بودن، با من و تو حال میکردن، نمیدونم جم تیوی نگاه میکردن و اینها، هموطنان عزیز همین سرنوشت لبنان و یمن و عراق و سوریه و ایران و اینها خواهد بود. هیچ تفاوتی نخواهد داشت. روندشو که نگاه بکنید میبینید که این روند فقط تلختر و سیاهتر، تلختر و سیاهتر، یعنی وضعیت بدتر میشه اما به اصطلاح بهتر نمیشه. من و شما ایرانی الان میتونیم بشینیم و ببینیم در چه وضعیتی هستیم. در بخش دوم برنامه میخوام بیام
نه از قول ماها، از قول کارشناس خارجی در مجله فارن پالیسی. میخوایم با هم دیگه ببینیم اوضاع احوال ایران رو چگونه بررسی میکنن و شما خودتون با در کنار هم قرار دادن این تصویر از بستر جهانی و بین المللی در کنار تصویری که دنیا از ایران داره به دست میاره، میتونید حدس بزنید چه آینده‌ای در انتظار ملت ایران هست. هموطنان عزیز، If you enjoyed the video, please drop a like and subscribe. If you have any suggestions for future videos, please leave a comment below. Thanks for watching, and I'll see you all in the next video. Please share and like.